Hello my friends, how are you today? How's the weather like today? How is the weather like today? هوا امروز چطوره؟ This is lesson 49. در درس قبل در مورد weather صحبت کردیم. هوا. What's the weather like today? امروز هوا چطوره؟ موارد دیگه که میخوام راجع به این بگم میشه گفت How is the weather? هوا چطوره؟ میبینید که اینجا like اگه آوردیم با what میگیم. میبینید؟ یعنی چه چیز هست امروز، شبیه چه چیزی امروز هوا. How is the weather یعنی هوا چطوره، که مثلا how is رو میشه اختصار کرد how's the weather. How's the weather. The weather. به جای the weather گفتیم میتونیم بگیم it. درسته؟ میگم من این کل اینو کپی کنم بیارم اینجا پیست کنم، copy and paste. میتونیم بگیم what's it like today. What's it like today. What's it. میبینید که اینجا it یعنی the weather. What's it like out یعنی بیرون. یعنی بیرون چطوره هوا. What's it like out. What's it like out. What's it like out today. امروز هوا بیرون چطوره. میبینید. پس اینم اصطلاحیه که ممکنه بشنوید. What's it like out. این تو انگلیسی آمریکا این تیر هم حتی ممکنه تلفظ نکنن، استاپ بشه. Out in January. و تو ماهای سال هم قبلا گفتیم مثلا میشه What's the weather like in your country. In your country. توی کانتری تو، توی کشور تو هوا چطوره. In January. In January توی ژانویه که جی رو بزرگ می‌نویسن فکر کنم. What's the weather like in your country. In your country. خب What's it like out. How's the weather. چطور هوا. What are you doing today. امروز داری چی کار میکنی. What are you doing. داری چی کار میکنی. حالا today هم نگم. میتونیم بگیم What is the weather doing. هوا داره چی کار میکنه امروز. The weather. هوا داره چی کار میکنه. یعنی در واقع میخوام بگیم هوا چطوره. اینا همش یه نوع گفتنه که اگر شنیدید بدونید منظور چیه. بهترین حالتش به نظر من همینه. مثلا یا how's the weather. هوا چطوره. یا what's the weather like. اینو زیاد میشنوید. What's the weather like. پس این هم یک what are you doing. تو داری چی کار میکنی. What's the weather doing. هوا داره چی کار میکنه. اگه بگم expected یعنی انتظار رفته بچه ها. میبینی که این to expect یعنی انتظار داشتن. To expect و to accept داریم. To accept یعنی accept کردن یا پذیرفتن، قبول کردن. To expect یعنی انتظار داشتن. این اگه با صفت مفعولش کنم انتظار داشته شده هست. Expected. پس اگه بگم it is expected یعنی اون صفت مفعولیه بچه ها. میبینید هست انتظار میره، در واقع انتظار داشته شده هست. پس تو فارسی میگیم انتظار میره. It's expected. اگر من بگم what بعد از what سوالی کنم what is it expected چطور هست اون، چطور انتظار میره. مثلا اگه من به جای it weather بذارم what's the weather what's یا what is که مسلماً what's بیشتر میشنوید. what's the weather expected و expected باید فعل با to بیاد. مثلا to be like. to be بودن هست. to be like today که امروز چطور باشه. what's the weather expected to be like today. expected to be like today. اگه اینو نگم میتونم بگم what's the weather like today. اینو حذف کنم مثل همون جمله بالاییمون میشه. What's the weather like today. امروز هوا چطوره. What's the weather expected to be like today. Expected to be like today یعنی انتظار میره چطور باشه. پس هوا چطوره. هوا انتظار میره چطور باشه. What's the weather expected to be like. Expected
to be like today. میتونم در جواب بگم it's expected to be rainy. میتونم بگم it is rainy هست. rainy هست یا بارونی هست. it is going to be rainy قرار بارونی باشه. خواهد بود در واقع، درسته؟ با going to گفتم آینده نزدیک. it's going to be rainy. اگه بیام بگم it will be rainy خواهد بود، ولی معمولا اگه going to بگیم تقریبا میدونیم حتمیه، درسته؟ will بگیم یه مقدار از احتمالش کمتر میشه. it's rainy. it's going to be rainy. انتظار میره که بارونی باشه. it is expected. it's expected to be rainy. it's expected to be rainy. what's the weather expected to be like today? it's expected to be rainy. it's rainy. it's going to be rainy. پس قرار بارونی باشه. انتظار میره بارونی باشه. I mean expected to be. دیگه این صرف نشده، مصدر اومده to be. مثلا من میشه گفت اگه بخوام از rain استفاده کنم میتونم بگم it's going to rain. قرار بارون ببارید. rain اینجا بارون باریدن به عنوان فعل گفتم. میبینید to be rainy بارونی بودنه فعلم. میبینید که از یه صفت و یه فعل to be تشکیل شده، ولی to rain باریدنه. میبینید یا بارون باریدنه. پس it's expected to be rainy. it's going to be rainy. it's expected to rain. اگه بخوام اونجوری بگم it is expected to rain. it's expected انتظار میره که بارون بباره یا to be rainy. میبینید پس expected اینجا من to آوردم، فعل با to اونجا، اینجا توش با بیه و یه صفت، اینجا to rain خودش یه فعله. it's expected to snow. it's going to be snowy. it's expected to be snowy. it's going to snow. it's expected to snow. میبینید؟ برای هوا خیلی مهمه بچه ها. مثلا برای شروع صحبت همیشه از هوا زیاد میشنوید. مثلا beautiful day. beautiful day isn't it؟ نه isn't it؟ نه معمولا تو کشورهای اروپایی معمولا از روز خوب روزیه که آفتابی باشه، sunny باشه. beautiful day isn't it؟ isn't it؟ هوای خوبیه نه؟ مثلا اگه بخوام بگم داره بیرون برف میاد is it snowing؟ is it snowing outside؟ outside یعنی بیرون. outside inside داریم و outside داریم که مخالف هم هستن. outside منظور از inside داخل خونه است، outside بیرون خونه است مثلا، یا بیرون اون مکان هست. outside inside که what's like out به جای out میشه گفت مثلا outside. what's it like outside؟ بیرون هوا چطوره؟ نشستن هم یه جا بخواد برید بشینید تو رستوران معمولا میگن تو یا بیرون inside outside. میبینید از اینا استفاده میشه. inside outside. مثلا پیش بینی هوا واسه فردا چیه؟ what is the forecast for tomorrow؟ for tomorrow پیش بینی هوا چیه؟ forecast پیش بینی که خودش میتونه تو forecast پیش بینی کردنه. ببینید این اسمشه. هر فعل بچه‌ها میتونه یه اسم به عنوان یه اسم هم استفاده بشه. اینجا به عنوان یه اسم استفاده شده. مثلا خود to rain یعنی باریدنه، بارون باریدن. تو خود rain به معنی بارونه. میبینید پس این اسم rain که اسامی دیگه جنسیت ندارن خوشبختانه تو انگلیسی، و این to rain این بارون باریدنه. ولی اگه مثلا حالا اینو با آلمانی من مقایسه کنم، regnen یعنی بارون باریدن و regen یعنی باران. میبینید که یکم فرق کرد، ولی اونجا میبینید که یکسانه. خوبی انگلیسی اینه، قبلا هم گفتم بهتون که یه فعل میتونه هم اسم باشه هم فعل باشه. بعضی جاهای حرف اضافه مثلا میتونه حتی فعل باشه، راحت میکنه کارو. what's the forecast؟ پس اینجا من به عنوان اسمش استفاده کردم. پیش بینی چطوره برای فردا؟ پیش بینی هوا چطوره برای فردا؟ beautiful day isn't it؟ beautiful day. lovely هم میشنوید. lovely یعنی ناز و خوب.
Lovely day. Lovely day, isn't it? Beautiful day, isn't it? Yes, very beautiful. Yes, very lovely. Very beautiful. Very lovely. It's very nice. Nice day. Nice هم میشه گفت. Nice هم یعنی خوب دیگه. Nice day. Nice هم میشه. و پس اینجا من یه حالتهای مختلف چند تا فعل یاد گرفتیم که این فعلا اسم هم میتونن باشن. What's what is دیگه. حالا ما بیم از این به بعد بچه خلاصه بنویسیم. راحت تره چون اینجوری هم گفته میشه معمولا. What's the forecast for tomorrow? Inside the hotel, outside the hotel. بیرون از هتل، داخل هتل. توی انگلیسی، توی آلمانی اگه بخواد بگید اینه halb außer halb است. Is it snowing outside? بیرون داره میباره. Is it raining outside? داره بارون میباره. Is it snowing outside? داره برف میباره. مثلا من میتونم بگم Is it rainy? بارونی. Is it snowy outside? برفی. Beautiful day, isn't it? Lovely day, isn't it? What's the weather expected to be like today? It's expected to be raining. It's expected to be snowy. It's expected to be foggy. It's expected to be sunny. It's going to be a beautiful day. It's going to be a lovely day. It's going to be. قراره باشه. It's going to be خواهد بود. نزدیکه. آینده نزدیک با احتمال خیلی بالاست. It's going to be. It's going to be a lovely day. Today is a lovely day. امروز روز خوبیه. پس day یا روز هست دیگه میدونید نه؟ منظور از اینجا حالا اینا منظور از هواست دیگه اینجا درسته؟ هر روز خوبی باشه هواش خوبه. What's it like outside? How's the weather? What's the weather doing? What's the weather doing? What's the weather doing? هوا داره چی کار میکنه؟ راه میاد نمیاد با آدم. پس فعلای to expect انتظار داشتن، to accept کردن پذیرفتن، فعلی to forecast پیش بینی کردن، to rain باران باریدن، to snow برف باریدن. It's going to رو یه بار دیگه تمرین کردیم. And so on و غیره معنی میده. And so on و غیره. اون so weiter به آلمانی. And so on. خب اینا درس 49 امیدوارم که استفاده کنید و به دوستان دیگه هم حتما معرفی کنید که به ترتیب ببینن بیان بالا. یه بیس خیلی خیلی خوب میگیرن برای یادگیری زبان انگلیسی. See you in the next lesson. Bye bye.